بینندگان عزیز، سلام و درود بر همه شما. در یکی دیگه از مجموع برنامه های چالش ها در خدمتون هستیم. یکی از پهنه های اصلی چالش بین رژیم آخوندی و مقاومت ایران بحران اتمی رژیمه که حالا یکی از چالش های اصلی جامعه بین المللیه. برغم اون که به دنبال شکست مذاکرات در بغداد و مسکو مدتی بحران سرنگونی بشار اسد این بحران رو تحت شعاع قرار داده، اما به خاطر نقش استراتژیک این بحران در موجودیت و بقای رژیم آخوندی ما هر روز شاهد موضع‌گیری‌های مختلف ولی فقیه، رئیس جمهور و سایر سردمداران رژیم در این مورد و همینطور اخبار فعالیت‌های رژیم در زمینه غنی‌سازی اورانیوم و دستیابی به تسلیحات هسته‌ای از زبان رسانه‌ها و مقام‌های رژیم بودیم. از طرف دیگه تحولات مهم و استراتژیک خاورمیانه از بحران سوریه گرفته تا عراق و از فلسطین گرفته تا لبنان همه مثل بحران اتمی رژیم به سمت تعیین تکلیف حرکت میکنند و به نظر میرسه که در همه این موارد زمان به زیان رژیم آخوندی و به نفع جنبش آزادی و دموکراسی در حرکته. همین امروز آژانس بین‌المللی انرژی اتمی خبر از یک اقدام بی سابقه و ایجاد بخش ویژه تحقیقات برای دنبال کردن فعالیت‌های تسلیحاتی اتمی رژیم آخوندی داد. خبرگزاری آسوشیتد پرس در این مورد نوشت این اقدام بی سابقه بیانگر اولویت و نگرانی آژانس از نزدیک شدن رژیم ایران به دستیابی به تسلیحات اتمی. ما میخوایم در برنامه امروز چالش ها ببینیم سرنوشت بحران اتمی رژیم به کجا میانجامه و جامعه بین المللی در برابر جاه طلبی ها و جنگ طلبی های رژیم آخوندی در زمینه اتمی چه کار خواهد کرد؟ چرا در بحبوحه بحران های استراتژیک و سرنوشت ساز در خاورمیانه آخوندها دست از برنامه تسلیحات اتمی خودشون بر نمیدارن؟ و همینطور ببینیم که بالاخره چالش بین مقاومت ایران و رژیم آخوندی در زمینه اتمی چه وجوهی داره و به کجا می انجامه؟ با ما همراه باشید در برنامه چالش ها. خب برنامه امروز رو همراه با آقای توحیدی تقدیم حضور شما میکنیم. سلام بر شما و خوش آمدید به برنامه چالش. سلام از ماست. سلام بر شما و بر بینندگان سیمای آزادی، بر هموطنانمون در هر کجا که هستن و سلام خاص برای خواهران و برادرانمون در اشرف و لیبرتی. در خدمت شما هست. با تشکر. آقای توحیدی، با توجه به اجلاسی که امروز در وین برگزار شد در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی با حضور نماینده های رژیم، بار دیگه داستان بحران اتمی رژیم بالا گرفت، به خصوص با خبرهایی که آسوشیتد پرس، رویتر و نیویورک تایمز زدن در این رابطه. حالا سوال اینه، با توجه به چند ماه گذشته فکر میکنین چه چشم‌اندازی به هر حال متصوره برای این بحران و رژیم آخوندی نهایتاً چه کار میکنه؟ آیا عقب نشینی میکنه مشخصا از بحث غنی‌سازی یا بقیه درخواستی که جامعه بین‌المللی داره، یا اینکه نه پیش میره و نهایتاً میرسه به تسلیحات اتمی به طور کامل؟ بله، عرض کنم که مذاکرات امروز اشاره کردین، در واقع این مذاکره به اون معنایی که مذاکرات پنج به علاوه یک بار رژیم بود که در واقع نبود. اگر بخوایم وضعیت رو الان بین رژیم و جامعه جهانی بگیم چی هست، در واقع ما با پیامدهای شکست همون مذاکرات مواجه هستیم. در این صحنه هم در حدی که امروز گزارش ها منتشر شد، همین امروز عصر خودتون اشاره کردین مواردی رو، مثلا اولا که طرف مذاکره کننده با رژیم بعد از پایان مذاکرات گفت ما اختلافات بنیادینمون سر جاش هست، خواستمون هم از رژیم، یعنی در واقع در این صحبت ها با رژیم حرفمون اینه که بذاره پارچین رو ببینیم، بذاره کارهای عقب‌مونده انجام بشه، و بعدش هم که اومد گفت که اختلافات باقیه. نیویورک تایمز هم نوشته بود که، یا رویتر، نیویورک تایمز فکر می‌کنم نوشته بود که دو این فاصله هم رژیم 1000 تا سانتریفیوژ اضافه کرده و این عبور از خط قرمز برای خیلی از طرف‌ها که خب خیلی حرف تهدیدآمیزی هست علیه رژیم.
یعنی در واقع همان عوارض تشدید تضاد بعد از اون شکست و مذاکرات که بحث کردیم شکستی بود برای طرفین، یعنی هم برای رژیم هم برای مذاکره کنندگان یا مماشاتگران صاحب علیه مذاکره، چون خیلی جالب بود خودشون هم میگفتن باخت باخت، یعنی بعد از این تحلیلگرا و تفسیرگرای رژیم میگفتن نتیجه مذاکرات شد باخت باخت، دنبال برد برد بودن به باخت باخت رسیدن. طبعا خیلی سعی کردن، باز هم خواهند کرد که سرپوش بذارن برای این وضعیت، به خصوص آمریکا به خاطر ملاحظات انتخاباتی که اوباما داره سعی میکنه صحنه رو آروم نگه داره. جالب بود دیروز رئیس آژانس بله گفتش که هیچ خوشبینی نداره نسبت به این مذاکرات. در همون حال سخنگوی وزارت خارجه آمریکا میگفتش که نه هنوزم باید فکر کرد به این که شاید بشه با مذاکرات به جایی رسید. معلومه که اون طرف دنبال چیز خودشه از مماشات رژیم هم که. بنابراین نقطه فعلی و موقعیت فعلی در برنامه اتمی رژیم و چالشش برای دنیا عبارت است از شکست سه دور مذاکره‌ای که انجام شد با پیامدهای خودش، با نتایجی که بر اون باخت باخت مترتب هست، و حالا تلاش میشه که این نتایج رو مهار کنن یا عقب بندازن براش زمان بخرن. ولی ما اگر به بحث از زاویه‌ای که شما مطرح کردین، یعنی چالش بین مقاومت و رژیم نگاه کنیم، میتونیم اینطوری صحنه رو فرموله کنیم که الان در دعوای اتمی رژیم، برنامه اتمی رژیم، خب سه طرف هست. یه طرف که خود رژیمه که قصدش روشنه، دنبال این هستش که از ضعف سیاست جهانی، از مماشاتگرها فرصتی پیدا کنه برای اینکه این برنامه رو تحمیل کنه و مسلح شدن به سلاح اتمی رو بهش برسه. بله. برای مماشاتگرها هم خب صورت مسئله اینه که به اصطلاح با رژیم همین بازی خطرناک حتی به ضرر خودشون رو بالاخره ادامه بدن، چون واقعا دست بر نداشتن از این سیاست مماشات، و کش بدن و از انفجار یا اشتعال این تضاد جلوگیری کنن. اونم دنبال این هستن. اما برای مقاومت ایران بحث اصلا به این معنا فنی نیست. در واقع صورت مسئله، چون مقاومت ایران دنبال سرنگونی این رژیمه، دنبال تغییر بنیادین در ایرانه، به برنامه اتمی رژیم هم جدای حالا از تضادهاش برای صلح جهانی، برای منطقه، برای بشریت و خطراتی که داره، این برنامه اتمی هیچ به اصطلاح موضوعیتی نداره جز تلاش رژیم برای حفظ خودش، چون هیچ نفعی برای مردم ایران یا برای ایران نداره، برای کشور ما نداره، از هر لحاظ ضرر بوده و دیگه خودش بحث مفصلیه دیگه. اون تا الان کسی نیست که رو این به نظرم به اصطلاح چالشی بکنه که این به ضرر ایرانه، از مجلس خود رژیم که میگن آقا ما این کاری که میکنیم برای برق و برای اینجور چیزا که واقعا به شدت ضرر داره، تا بسیاری از کارشناسای رژیم، و حتی در اول انقلاب که این رژیم تازه سر کار اومده بود، اون موقع همون برنامه‌ای که شاه داشت برای چیز رو تعطیل کردن، دولت بازرگان اصلا تعطیل کردن و بستن اورودیف و اینا رو تعطیل کردن. بنابراین این رژیم این برنامه رو دنبال میکنه برای اینکه به سلاح دست پیدا کنه، و این سلاح یک بازدارندگی باشه که مثل مثلا قذافی به راحتی سرنگون نشه، و طبعا با این یک نوع موازنه قوایی بین خودش و طرفای منطقه‌ای و بین المللی برقرار بکنه که بتونه باجگیری کنه در پیشبرد سیاست صدور ارتجاع. این اون سیاستی است که اینو پیش میبره. متقابلا مقاومت ایران هم میخواد همین چوب زیر بغل حفظ رژیم رو بشکنه، میخواد همین شیشه عمر رژیم رو بشکنه. از زاویه مسیر سرنگونی رژیم و تغییر در ایران و دموکراسی برای ایران با این برنامه در چالش و در تضاد هست و اقدامات میکنه و سیاستش رو پیش میبره. خب تو این صحنه الان در مذاکرات و در اون چی که اونا میزها رو میچینن، من میتونم روی یک نکته انگوش بگذارم که به دلیل توازن قوایی که الان وجود داره،
به دلیل سیاستی که مقاومت ایران پیش برده برخلاف خواسته هر دو طرف دیگه، یعنی چه رژیم چه طرف مماشاتگر، الان از صورت مسئله این مذاکرات یه چیزی حذف شده و اون مجال دادن و امتیاز دادن بیشتر به این رژیمه. چرا؟ حتی اگه بخوان، یعنی حتی اگه دولت اوباما الان بخواد هم به این رژیم مجالی بده، جبر شرایط جوریه که این امتیازو و این امکانو بهش نمیده. بناگزیر این مذاکرات به تشدید تحریم ها منجر شد. برای انتخابات خود اوباما بسیار خطرناکه اگر اینجا امتیازی به رژیم بده، به شدت زیر فشاره که از اون ور حرکت کنه. بنابراین میشه گفت که این مذاکرات برای رژیم نفع این که امتیاز بگیره درش مطرح نیست، جز صورت مسئله نیست. به همین دلیل هنوز دور هم جمع نشدن همین مذاکرات فنی رو. ما میبینیم که بعد از 2-3 ساعت اختلاف شعله میکشه. بنابراین در چنین موقعیتی این صورت مسئله فشار بر رژیم هست برای اینکه کوتاه بیاد از به اصطلاح خواستهایی که داره، کوتاه بیاد از برنامهش و سیاست مماشات یا طرفای بین المللی هم تصور میکنن و این توهم رو دارن که زیر فشار بسیار زیاد روی رژیم این ممکنه دست برداره. منتها این خواست اوناست، برایند و سنتز مذاکرات این الزامن نیست. البته محاسبه روی ضعف رژیم یک واقعیت، نه فقط در ضعف بنیادین رژیم که اگه فرصت بشه بیشتر بشه بردیم در ادامه بحث، و همچنین وضعیت در منطقه. مثلا فرض کنید شما اشاره کردین به سقوط محتمل بشار اسد، به وضعیتی که توی سوریه هست، اینا خب رژیم رو تضعیف میکنه. منتها رژیم به چه سمت میره؟ شما پرسیدین بالاخره چیکار میکنه، دنبال میکنه یا کوتاه میاد؟ تا حالا رژیم نشون داده و استدلال هم کرده، مثلا به قول همین لاریجانی که الان اوضاع جوری شده که لاریجانی شده مدره تو رژیم، ولی بالاخره خود لاریجانی میگفت، به حرفش این کدی معروفه، میگه که ما از ترس مرگ خودکشی نخواهیم کرد. وقتی به ما پیشنهاد میکنین دست از برنامه اتمیمون برداریم، یا به قول خودش باز این مال همین لاریجانی، در غلطان رو یا مروارید رو ما بخوایم با یه مهره و به اصطلاح چیزی عوض، آب نباتی عوض بکنیم، چیزایی که اون میگفت، این کارو نخواهیم کرد. ما ترجیح میدیم بمیریم در پیگیری این سیاست تا اینکه خودمون خودکشی کنیم. این اون چیزیه که خب راهبردی است که رژیم داره. البته وقتی که رژیم زیر ضرب بسیار شدید قرار بگیره احتمال زهر خوردن هم مطرحه، ولی به هر حال الان در این نقطه است، رژیم در این نقطه است. اون چه هم که از مجموعه رژیم یا به طور مشخص از خامنه ای در میاد این هستش که به هر حال اگرچه زیر این ضرب مثلا الان میره به این مذاکرات، شاید اگر در این موقعیت ضعیف نبود حتی همین مذاکرات رو نمی کرد، حتی اون سه دور قبل هم شاید نمی کرد، ولی به هر حال به ناگزیر وارد شده. چشمنداز باز همون دوراهیه، یا زهر خوردن زیر ضرب و فشار، یک مقاومت ایران و سیاست مقاومت ایران، دو فشار بین المللی، و یا هم که بیدنده و ترمز پیش رفتن به سمت دستیابی به سلاح و مواجه شدن با پیامدهاش. من فکر میکنم در موقعیت فعلی حتی همچین نیست که سیاست های مماشاتگر هم همه حرف آخر رو بزنن، اینطوری نیست. یعنی اون کنترل اینا بر کل اوضاع بعید داشته باشن، چون واقعا شرایط انفجاریه. واقعا بعد از تشدید تزان و ریسک کردن سر مذاکرات، دور مذاکرات قبل رو دارم میگم که به باخت منجر شد، پیامدهای این سیاست، پیامدهای این شکست، پیامدهای این باخت خب همش دسته خودشون نیستش که بخوان جلوشو بگیرن، تشدید میشه تزن. بله، یعنی به رغم که این چند ماهه به نظر میرسه اتفاق جدیدی نیفتاده، اما در آتش زیر خاکستر قلب این شکست‌ها یک تحولاتی در حال شکل گیری هست. دقیقاً. بله. حالا آقای تودی، جنرال تری کانوی فرمانده تفنگداران دریایی آمریکا یک نظریه‌ای در این رابطه داشت که تو سال‌های 2006 تا 2010 میگن صاحب یک نظریه بوده و در کنفرانس بین‌المللی هم مطرح کرده. من از همکاران خواهش می‌کنم اگر امکان داره بخشی از صحبت‌هاشون رو
کنفرانس ژنو 22 دسامبر سپتامبر 2011 رو بتونیم با هم ببینیم. I wish in the abbreviated period of time that I have available today to stress with you two points. The first point is to offer to you a sober but informed assessment of where we are today vis-a-vis the United States relationship with Iran. And I suggest to you that sometime within the next 24 months, if those two nations maintain the policies that both currently have, there will be significant confrontation, best case, potentially war, worst case, in our near future. Those of you that have watched the relationship between those two nations over the last 30 years may or may not be surprised by that. If I can use the analogy of a volcano, the mountain has been rumbling now for those 30 years. We have seen both nations guilty of miscalculation, in some cases causing shots to be fired. But most dangerous of all, and the thing that could truly blow the cap off the mountain, is the persistent pursuance of the nation of Iran to attain a nuclear weapons capability. For years now, Iran has masked that effort by saying we need it for alternative energy sources. But let's face it, Iran has some of the most incredible reserves of oil and natural gas of any country in the world. Saying that Iran needs nuclear energy is like saying that Eskimo tribes need freezers. It's just not accurate. They can do with that which they have. The IAEA, the International Atomic Energy Agency, has recently determined that Iran seeks to continue to enrich uranium well past the 20% mark that would be needed for an energy program, but to levels approaching 60%, which are much more involved with use of a nuclear weapon. Our current president has said, certainly as a candidate, that Iranian possession of nuclear weapons is simply not acceptable. It is not something we can tolerate based upon their national policy to potentially export terrorism. But if you look at the options in the case of a development of a weapon, they're pretty slim, they're pretty narrow. You could launch an attack. You could launch a full-scale attack bent on regime change, perhaps just use of air power to take out those facilities, pinpoint targeting with very accurate weapon systems. Is there a third option? Is there the opportunity, such as been talked about by some of our speakers this morning, for change from within? I personally think so. I personally hope so, in an effort again to stave off this pending confrontation that I don't think again is very many months away. And lastly, we teach our generals that a nation will always do what is in the best interest of that nation to do. I believe that if we are to avert this potential confrontation that looms large on our horizon, our best opportunity is change from within in the Iranian form of government. بله. یه پتانسیلی رو از انفجار، از تحول پیش بینی میکنه حول این چالش. بله. چالش اتمی و حالا اون موقع سخنرانی تاریخش دقیق یادم نموند، ولی بالاخره میگه در 24 ماه آینده این یه جوری به نقطه تعیین تکلیف خواهد رسید. بله. در حال تحلیل ایشون بود در اون موقع که از اون فاصله تا امروز فاکتورهای بسیار بیشتری اضافه شده. من جمله همین آژانس که اشاره میکرد به گزارشش، بعدش رفت و گفت اورانیوم 27% پیدا کرده. بله. امروز ارگان، به قول شما گفتین از آسوشیتد پرس، که ارگان تحقیقات ویژه درست کرده. بله. که یکی از رسانه‌های رژیم نوشته بود که این ارگان بار اطلاعاتی نظامی داره. این راه باز میکنه، این ارگان راه باز میکنه برای کارهایی که در چارچوب آژانس نیست، در خارج از اختیارات آژانس. یعنی به هر حال پتانسیل های تشدید همچنان ادامه داره. دقیقا یک سال آقای تویدی از صحبت
میگذره. جنرال کانر به گذشته و یک سال باقی مونده از زمانبندی که پیش بینی کردن برای اثرگذاری و به نتیجه رسیدن این تحولات. خب حالا ما توی یک دو هفته گذشته، یک دو هفته قبل از برگزاری اجلاس امروز آژانس، شاهد زد و خوردهای زیادی بین مقامات رژیم هستیم، از خامنه ای تا احمدی نژاد تا صالحی، با مقامات سازمان ملل و اتحادیه اروپا بر سر بحران اتمی. سوالم این هست، آیا همونچنان که قبلا خودتون مطرح کردید، کماکان بحث بر سر مماشات با این رژیم هست و سیاست مماشات، یا اینکه تحول و تغییری حاصل شده در روندی که بر سر بحران اتمی رژیم هست؟ در این زمینه اون تحولی که باید روش انگوش گذاشت برمیگرده به خود رژیم، یعنی به ضعف رژیم. تضعیف رژیم در این پروسه خیلی جدیه، خیلی جدی، جدیتر از اون چیزی که در صحنه سیاسی الان بحث شده و بارز شده. ببینید رژیم وقتی که بهش میگیم که مثلا سیاست اتمی براش تعیین کننده است یا برای بقای خودش هست، مثل فقط این نیستش که مثلا اون روزی که به بمب اتمی پیدا بکنه مثلا براش نتیجه داره. این الان هول این سیاست رژیمش رو کوک میکنه. وحدت‌ها، تضادها، بحران‌ها و مسائل داخل رژیم، این جمله این مواردی که شما اشاره میکنید، اینا با این تنظیم میشه. مثلا فرض کنید به نوعی قابل مقایسه است با جنگ. وقتی خمینی جنگ رو پیش میبرد، جهت‌ها ضرر میکرد. همه میدیدن خب ضرر میکنه روزانه، باید این هزینه رو بپردازه برای جنگ. ولی هول جنگ تضادهای توی رژیم رو، توی خود رژیم رو حل و فصل میکرد. یعنی سیاست داخلیشو کوک جنگ میکرد. حتی در بیرون رژیم سرکوب ایناش هم پشت تحت شعاع جنگ پیش میبرد. در داخل رژیم هم به اصطلاح امر و نهی یا تعیین تکلیف باندها رو با این مسئله حل و فصل میکرد. الان هم سر اتمی دقیقا همین جوریه. اگر رژیم در سیاست اتمی جلو بره و پیش بره و بتونه پیش بره، خب در داخل آروم میکنه، ساکت میکنه، یا بر سر این سعی میکنه تضاداشو حل و فصل کنه. الان ما شاهد یه پدیده جدید هستیم. همیشه رژیم حول اینا رو جمع کرده. یک گزارشی بود، من یه بار دیگه هم در فکر کنم همین برنامه هم اشاره کردم، مثلا روزی که اینا میخواستن تصمیم بگیرن که دیگه به حرف آژانس گوش ندن و این اونا هم تهدید میکردن که ما پرونده رو میدیم به شورای امنیت. بحث جدی تو رژیم بود که ما کاری کنیم این پرونده نره شورای امنیت. یادتون باشه خاتمی مثلا قبول کرد که یه سری جاها رو ببنده و پلم کردن، اینا رو حتی انتظار دادن که پرونده شورای امنیت نره، که در نهایت اینا یه جلسه گذاشتن. تو اون جلسه که اوائل روی کار آمدن احمدی نژاد بود، حتی رفسنجانی رو صدا زدن، خود خامنه ای هم بود، حتی موسوی که نخست وزیر کنار گرفته فراموش شده بود اونو صدا زدن. تمام اینا جمع شدن، بعدم اعلام کردن، گفتن ما همه با هم نشستیم تصمیم گرفتیم که بریم شورای امنیت بیستیم، و اینو رسما هم اعلام کردن. الان شما شاهد یک اختلاف و یک بحران بسیار عمیق و جدی توی رژیم هستین که البته در تمام زمین هاست، من تو سر همین موضوع سرباز میکنه. من برای که بالاخره یک مشخص‌تر اشاره کنم، ببینید دیروز خامنه ای اومد صحبتی کرد در دیدار با احمدی نژاد و هیئت دولت. اعضای دولتش که تازه با این هیئت دولت و با این احمدی نژاد خوب نیست دیگه خامنه ای، ولی در این دیدار یک تودهنی سیاسی محکم زد به رفسنجانی که تازه مثلا فرض کنید چند ماه پیش تازه این آورده بود توی نمازی و توی مراسمی کنار خودش گذاشت. چرا؟ چون رفسنجانی گفته بود که ما نباید دشمن تراشی بکنیم. از قضا دقیقاً سر مسئله اتمی هم گفته بود که رفسنجانی خامنه ای توی صحبتش، اونم در جلسه با حضور احمدی نژاد و اینایی که دیگه دشمنای به اصطلاح خونی احمد چیزن رفسنجانی هن، که آقا کسانی که میگن دشمن تراشی نکنن بی ربط میگن، تحلیلشون غلطه. اجازه بدین من حرفاشو، حرفای خود خامنه ای رو، یه جمله شو بخونم، بعدم یه اشاره به حرفای رفسنجانی بکنم. ببینید اصلا عنوان این سخنرانی چیه؟ عنوان این سخنرانی طور که خبرگزاری سپاه پاسداران نوشته، میگه رهبر انقلاب در دیدار اعضای هیئت دولت
تأکید کردند ضرورت حفظ روحیه انقلابی در دیپلماسی، حفظ روحیه انقلابی در دیپلماسی. بعد میگه که خلاصه حالا مفصل توضیح میده، بعد میگه که خامنه ای رهبر رژیم گفتش که خب خیلی ها علیه ما حرف میزنن، استکبار دشمنیش با ما پایانی نداره. ایشان در همین بحث افزودند برخی افراد این روزها میگویند چرا دشمن تراشی میکنید، اما این حرفا ناشی از تحلیل غلط است. رهبر انقلاب خاطر نشان کردند در زمان امام خمینی خمینی دشمنی های مستکبران پایانی نداشت، یعنی میگه که ببین خمینی هم این راه نمیرفت که تو داری میگی، چرا که قاطعانه از انقلاب به اسلام و ایران دفاع میکرد. این واقعیات نشان میدهد هرگاه مسئولان و ملت ایران مواضع مستحکمی بگیرند چهره دشمن ابوستر و ابوستر میشود، که البته مستکبران هیچگاه در مقابل ما پیروز نخواهند شد. حالا این حرفو میزنه، ببینید دقیقا میگه خمینی استناد میکنه و میگه تو چرا این حرفو زدی. حالا سابقه قضیه چیه؟ هاشمی رفسنجانی خبرگزاری مهر خرداد، تو خرداد زمانی بود که مجلس جدید رژیم شکل گرفته بود و این به اصطلاح باند لاریجانی اینا بیشتر شده بودن که اینا هم یک بلایی با رفسنجانی دارن، رفسنجانی خورده شروع کرد به عرض اندام. اون وقت این حرف رفسنجانی است که خبرگزاری مهر دوی خرداد میگه که هاشمی رفسنجانی تیترش اینه افراطی‌گری از آفات تحقق اهداف انقلاب اسلامی است. بعد میگه که رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام افراطی‌گری را یکی از آفات لطمه زننده خواند و گفت افراطیون هیچگاه به کشور خدمت نکردند و کشور در موارد از افراد ضربه خورده است. هاشمی رفسنجانی اتحاد و همدلی داخلی و اصلاح روابط و تعاملات خارجی را لازمه ادامه پیشرفت جمهوری اسلامی خواندند، با تأکید بر لزوم بیان صریح مواضع و تأکید بر اصول، در این حال پرهیز از دشمن تراشی در دنیا و در منطقه، پرهیز از دشمن تراشی در دنیا و منطقه به نحوه شکلگیری دانش صلح‌آمیز هسته‌ای که میگه من خودم کردم و پیگیری آن پس از جنگ تحمیلی اشاره کرد و گفت به لحاظ روابط خوب با سایر کشورها و جلب اعتماد بین المللی و نیز نظارت آژانس بین المللی انرژی اتمی بدون سر و صدا به رشد خود ادامه داد و قطعا پیشرفت امروز این دانش مفید، دانش مفید حاصل تلاش و جدیت همه دلسوزان پس از انقلاب بوده است. یعنی میگه آقا این کار مال احمدی نژاد نیست، اینا رو من کردم، ضمن ما با دنیا همراهی کردیم، نظارت آژانس هم پیش بردیم، دشمن تراشی هم نباید کرد. امروز خامنه ای مجبور میشه به صراحت بیاد بزنه تو دهنش بگه دشمن تراشی تحلیل غلط، ضمن این که البته توان اینم نداره که وزارتش کنار رفسنجانی رو. حالا فقط این نیست، همین رفسنجانی در همین از روز بعد از همین صحبتاش مثلا خردادو میگه، یه صحبت هم میکرد سر خاطرات خمینی که دیگه مفصل نمیشه اینجا بیانش کرد، ولی همش خاطرات از خمینی رو جوری میگه که زیر پای خامنه ای رو خالی کنه. امام مرجع بود، امام اینجوری فتوا میداد، امام اینجوری اینجا اینجوری تضادهای ما رو حل میکرد و کیانی تو نمیتونی حل کنی. حالا بعد از اینم گذشت، حتی اومد وسط فکر کنم تیر ماه بود، بله نیمه تیر مثلا اینا بود که اومد گفتش با این شورای فقاهتی درست کنیم که مشکلات رو حل کنیم، که این حالا اینم تحت عنوان خاطرات، ما باید شورای فقاهتی درست کنیم مشکلات حل بشه. بعد ببینید حالا این حرف خامنه ای الان دستم نیست، ولی یکی دیگه از این اخوندا رئیسی، رئیس عضو هیئت رئیسه خبرگان، الان این از 21 تیره خبرگزاری مهر باز 21 تیر حجت الاسلام رئیسی یه دشخیمیه، عضو هیئت رئیسه مجلس خبرگان در حاشیه چهارمین نشست هیئت رئیسه مجلس خبرگان که خامنه که رفسنجانی ازش بیرون کردن، در پاسخ به سوال خبرنگاری مبنی بر نظر یکی از اعضای خبرگان رفسنجانی در خصوص ضرورت تشکیل شورای فقهی و قانونی بودن آن گفت در کشوری که در رأس آن ولی فقیه جامع و شرایط وجود دارد بنبستی نداریم و در همه مسائلی که نیاز به اظهار نظر است ولی فقیه وجود دارد. عضو هیئت رئیسه مجلس خبرگان با بیان این که حتی اگر رؤسای قوا نیز برداشتی از قانون داشته باشند ولی فقیه جامع و شرایط پاسخگوی همه مسائل خواهد بود و گفت به صورت کلی در نظام ولایت فقیه بنبستی وجود ندارد. این در جواب رفسنجانی. حالا اخیراً دشخیمانی بود که در قتل عام دستش این رئیسی
باز اخیراً مثلا یه هفته پیش 24 مرداد علی سعیدی نماینده خامنه‌ای در سپاه پاسداران آخوند علی سعیدی سه شنبه امروز یعنی 24 مرداد احتمالاً به برخی از موضع‌گیری‌های اکبر هاشمی رفسنجانی رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام اشاره کرد و گفت نوع حرف زدن هاشمی نشان می‌دهد که در خیلی جاها شبهه دارد و اضافه کرد هاشمی برخی مواقع شورای رهبری را مطرح کرد و اخیراً شورای فقاهت را مطرح می‌کند و همچنین در جایی گفته است که چرا ولایت زمینی را آسمانی می‌کنید این نماینده خامنه‌ای است در سپاه خب این دعواها چرا بالا می‌گیره وقتی اینا مثلا فرض کنید در بحران کویت اوضاع بحرانی کلی هم مطرح نیست چون وقتی بحران کویت بود برای رژیم نون داشت برای رژیم درآمد داشت برای خامنه ای قدرت داشت در بحبوحه اون بحران از رفسنجانی گرفته تا محتشمی گرفته تا خط امام هر باندی که تو این رژیم بود همشون مجیز خامنه ای رو میگفتن الان ما میبینیم که ببینید این جایی که بین خامنه ای و رفسنجانی این تپش میزنه این میاد این حرفا رو میزنه علارغم تضاد و اختلافات خامنه ای با دولت احمدی نژاد این تو جلسه هیئت دولت میزن تو دهن رفسنجانی و کلی هم تو اون جلسه یعنی جلسه دیروز از احمدی نژاد تعریف کرده بله. تا چند روز پیش باش در جنگ بود. در جنگ بود و الان اگه شما بگین که خب شاید اینا با هم متحد شدن علیه این اینجوری نیست همین دیروز یک عده ای از باندهای همین اصولگرا به قول خودشون یا باندهای مرتجعین فاشیست اومدن گفتن که ما باید یه جلسه درست کنیم یه نامه نوشتن به خامنه ای ما باید کلن این دولت رو بذاریم کنار یک ترکیبی بیاد اوضاع بحرانی یک سال آینده رو حل کنه اداره کنه نامه رسمی نوشتن به خامنه ای این دو که بعد یکی از روزنامه‌های رژیم تیتر زده بود گفت آقا 24 میلیون رای گفتیم به این دولت دادن پس اونو چیکار می‌کنی یعنی ببینید این یا اصلا قبل از اون این باهانه رو اومده بود گفت بود همین هفته پیش یا سه چهار روز پیش یک سال به زور نگهش داریم به زور یک سال نگه داریم ولی در این حال گفت عزلش میتونیم بکنیم گفت اگه احساس کنیم عزل میکنیم خب پس دعوا با احمدی نژاد باقیه در حد عزل دعوا با رفسنجانی کشیده به زیر سوال بردن خامنه ای بعد خامنه ای هم که سکوت های مصلحتی میگرد اینو گذاشته کنار میاد میزنه تو دهنش میگه چرا خب این دعوا بر سر چی در گرفته چرا در گرفته بخاطر اینکه این رژیم تضعیف شده این ضعف باعث میشه که بله تو صحنه سیاسی هم توی آژانس هم بزنن تو سرش دیدگاهی که امروز زدن بردن تو اتاق مذاکره هم پارچین هم باید بریم ببینیم ارگان تحقیقاتی هم علیهش درست میکنیم این کارا رو میکنیم اینا رو براش میبرن بنابراین شما که میگین چی فرق کرده چی شده رژیم تضعیف شده در داخل این وضعیته در منطقه متحدش اشار اسد داره سقوط میکنه خب در چنین وضعیتی و در چنین شرایطی طبعا صورت مسئله مذاکرات متفاوته یعنی مثلا شما میگین که آیا همان مماشات است نه الزاما اون مماشات سیاست خودش رو دنبال میکنه گفتگو کردن با این رژیم هم در هر حال مماشات نباید باش گفتگو کرد ولی صورت مسئله این الان گوشکشی از رژیم فشار آوردن به رژیم و به قول خودشون وادار کردن رژیم به اجرای خواستها خب حالا رژیم هم که زیر بار این خواستها اگر بره میشه همون خودکشی قبل از مرگ که نمی کنه ولی اونا خب بالاخره امیدوارن میگن الان که اینقدر ضعیف شده شاید فشارها مثلا در اون جهت عمل کنه ولی به هر حال برایند اینه که اینا به نقطه تعیین تکلیف میرسن بله حالا که شما اشاره کردید به اینکه پارامتری که تغییر کرده در این پروسه وضعیت خود رژیمه که باعث میشه در این نقطه هم ضعیف‌تر بشه سر بحث بحران اتمی فکر می‌کنم خوبه گوش کنیم به صحبت‌هایی که خامنه‌ای داشت در سالمرگ دجال در مورد همین بحث بحران اتمیش و اونجا گفتش که سیاست ما توقف ممنوع هست یعنی همچنان ادامه میدیم به غنی‌سازی و به این سمت سویی که دارن این رو همکارانم اگه ممکنه پخش کنن با هم ببینیم بعد بحثمون رو ادامه بدیم حالا من حرف آخر رو در این زمینه عرض بکنم ما رکورد زدیم ما پیشرفت کردیم اما اگر دلمون رو با اونچه که تا کنون به دست آوردیم خوش کنیم شکست خواهیم خورد اگر توقف کنیم به عقب پرتاب خواهیم شد
توقف ممنوع است. در از جمله کارهایی که میخوان بکنن این است که در همین منطقه این انقلابهای عظیم مردمی رو به ضد خودشون تبدیل کنن. بله این هم بسیار گویا بود. حرف آخر، حرف آخر رو. این معلومه که اینا تو اینا دعواها اینقدر بالا گرفته که میاد رسما میگه من حرف آخر رو بزنم، که چیزایش که الان میبینیم حرف آخر نیست، چون والا دوباره دشمن تراشی و اینا که دیروز باز دوباره حرف بعدی رو میزنه. یعنی این با آخر نمیرسه به دلیل این بحران و وضعیت خود رژیم. دقیقاً. خب حالا آقای تویدی، این وسط نقش مقاومت ایران به چه صورت میشه؟ چون واقعیتش همچنان که در بحث قبلی هم خودتون اشاره کردین، از ابتدای این مقاومت ایران بود که با افشای در واقع فعالیت‌های اتمی رژیم موضوع روی میز گذاشت و در واقع وادار کرد تا همین میزان هم علی‌رغم سیاست مماشاتی که وجود داره جامعه جهانی و کشورهای غربی وادار بشن به اینکه وارد این در واقع چالش با رژیم ایران بر سر فعالیت اتمیش بشن. ولی به هر حال به نظر میاد این بحران ها الان به هر حال به سمت تعیین تکلیف هرچه نزدیکتر خواهند شد، همچنان که شما گفتین، چه به دلیل وضعیت رژیم چه به دلیل مجموعه بازتاب هایی که این بحران داره. نقش مقاومت ایران و حامیانش روی این روند چطور خواهد بود؟ ببینید وقتی ما از چالش مقاومت در برابر رژیم بر سر موضوع اتمی صحبت میکنیم، یک وجهش افشاگری هاست. افشاگری ها در مورد برنامه اتمی خودش شاخصی از این سیاست، ولی این یک سیاسته. من عرض کردم در تمامیت این مقاومت یک سیاستی در برابر این رژیم داره که این با شاخص سرنگونی این رژیم و تغییر بنیادین در ایران، استقرار دموکراسی، به زیر کشیدن این رژیم مشخص میشه. از همین جا هم میرسه به افشای برنامه اتمیش، از همین جا هم پیگیرترین سیاست ها رو علیه رژیم در تمام زمینه ها داره. بنابراین به نقطه تعیین تکلیف رسیدن الان دیدیم، حتی این جنرال آمریکایی هم که داشت حرف میزد از موضع منافع کشور خودش هم که داشت حرف میزد، یا ملت های مختلف که داشت حرف میزد، میگفتش که بالاخره به سود دنیا تغییر این رژیم. خب سیاستی که مقاومت ایران دنبال میکنه، سیاستی که حامیان این مقاومت دنبال میکنن، این سیاست هست که رژیم رو تضعیف میکنه، این سیاست هست که اینا رو به نقطه تعیین تکلیف میرسونه. سایر سیاست ها عکس این عمل میکنه و خود به خودی دور رژیم اون که هی تضعیف بشه، ولی این باید به جایی برسه، به نقطه تعیین تکلیف برسه. اون سیاست های دیگه در مقابل این پاسیوه، بی عمله، و در نتیجه رژیم هم از شکافای همین استفاده میکنه. ببینید ما الان میگیم رژیم مثلا تضعیف شده، رژیم فرض کنید در بحران سوریه تضعیف شده، سیاست ایرانی که دنبال تضعیف رژیم تو این بحران کدوم سیاسته؟ خیلی جالب بود پیروز یکی از بچه‌ها من میگفتش که تلویزیون بی بی سی فارسی یک میزگرد درست کرده، یه مش آدم جمع کرده، همشون دفاع دارن میکنن از سیاست رژیم در سوریه و توجیه این که در مقابل ترکیه و در مقابل عربستان و در مقابل چی و اینا مثلا رژیم در سوریه داره سیاست درستی رو پیش میبره. حالا ممکنه نمیدونم، من خودم ندیدم برنامه رو، یا اون آدم ها ادعای اپوزیسیون داشتن یا نداشتن، ولی اپوزیسیون ها یا سیاست فعالان سیاسی به قول خودشون، یا آدم های سیاسی که رژیم رو در این مؤلفه ها تقویت میکنن. ببینید مثلا در بحران اتمی با حرف زدن علیه تحریم رژیم خامنه‌ای رو تقویت میکنن، حالا هر عنوانی برای خودشون داشته باشن. ولی مقاومت ایران و حامیان این مقاومت که شما اشاره میکنین، و یا در کانون این جنبش اشرفی ها و مقاومت اشرفی ها، قبل از هر چیز به زیر کشیدن این رژیم، تضعیف این رژیم، در تمام زمین ها قاطع با این رژیم برخورد کردن رو دنبال میکنن. یک وجه سیاست مقاومت اینه که افشا کرده، یه وجه دیگری این سیاست اینه که در تمام دنیا فریاد زده برای طرد و تحریم این رژیم، برای قطع گفتگو با این رژیم،
برای اخراج انرژی از سازمان ملل. همین فرض کنید باز الان سپتامبر در پیشه و نیویورک در پیشه و احمدی نژاد میخواد بیاد اونجا، اونم یک نوع مذاکره. کی میگه نیاد؟ کی میگه بیرونش کنین؟ کی میگه تردش کنین؟ و آیا اگه دست برداره این مقاومت یا حامیانش از این سیاست به جایی نمیرسه؟ پس یک سیاستی پیش رفته، این سیاست من جمله در زمینه اتمی هم پیش رفته و باز هم تضاد و چالش داره، چون هرچی این به نقطه احاد تر برسه ماکزیمون اونا دنبال این هستن که یه امتیازی از رژیم بگیرن ولی خودشو حفظ کنن. بارها در این مذاکرات اتمی، همین چند ماه پیش هم بود، حتی تا همین مذاکراتی که تو مسکو و بغداد صورت گرفت، قبلش وزیر خارجه انگلیس پیغام داده به رژیم که ما امنیت شما رو تضمین میکنیم. حفظ اصلا رژیم اول از هر مذاکره اینا میاد میگه شما امنیت ما رو تضمین کنین. اینا قول حفظ رژیم میدن بعد وارد گفتگو باش میشن. مقاومت ایران میگه باید با سیاست اتمیش که علیه صلح جهانی است، جنگ افروزانه است، علیه منطقه است، باید مقابله کرد. ولی مهمتر از اون به زیر کشیدن خودشه، مهمتر از اون مقابله با سیاستش در عراقه، مقابله با سیاستش در منطقه است. جمله بسیار معروف رئیس جمهور برگزیده مقاومت که سیاست این رژیم در عراق 100 بار خطرناکتر از سیاست اتمی میشه، اینو رئیس جمهور مقاومتی گفته که خودش افشا کرده اینا رو. خب پس ایستادگی در مقابل سیاستش در عراق، ایستادگی در مداخله در برابر مداخلاتش در عراق، ایستادگی در مقابل سیاست وحشیانش در قبال سوریه 100 بار از ایستادگی در مقابل سیاست اتمیش ضروری تره، در حالی که کوفی عنان میخواد بهش امتیاز بده. یا روسیه دنبال اینه که پای اینو بکشه توی سوریه، یا پایشو در عراق باز کردن خود آمریکایی ها. باش تو آمریکا با این رژیم تو عراق چه بنش مذاکره کرد برخلاف نظر نیروهای ملی عراق؟ خب پس شما میگین نقش مقاومت، اگر شما این مقاومت رو از صحنه حذف کنین یا سیاست این مقاومت رو از صحنه حذف بکنین چیزی باقی نمیمونه، به جایی نمیرسه، در نهایت رژیم از ضعفای اینا استفاده میکنه، کار خودشو پیش میبره. بنابراین نقش این مقاومت و سیاست این مقاومت و هر فریادی که علیه این مقاومت زده، علیه این سیاست رژیم زده میشه و علیه این رژیم زده میشه و هر اشرف نشانی که در این رابطه فریاد میزنه در این کشور در اون کشور، داره جدیترین سیاست رو پیش میبره، داره خونسا میکنه اون سیاست هایی که رژیم داره حفظ میکنه. و اگر اینو اصلا حذف کنیم تمام تحولات سمت سوی دیگری پیدا میکنه. بله، کما اینکه 18 سالم رژیم آخوندی داشت فعالیت اتمیشو انجام میداد و دنیا خبر نداشت تا اینکه مقامات ایران وارد شد و بله. افشا کرد این فعالیت ها رو. من خاطرم هست که مقامات مختلف بله. در واقع اذعان کردن به نقشی که مقامات ایران داشت و اینکه اولین بار مقامات ایران فعالیت های اتمی رژیم رو افشا کرد. خب فکر میکنم در قسمت از بحثمون بله بعضی از این نمونه ها رو با هم ببینیم بعد ادامه میدیم. Remember, this all started when we found them enriching uranium in an undeclared fashion. And it happened because somebody told on them. There was an Iranian group that brought forth the information, and it was clear that they were enriching. And yet they hadn't told anybody, which leads you to wonder why they hadn't told anybody. And so you can understand our suspicions. Iran has concealed its a nuclear program that became discovered, not because of their compliance with the IAEA or NPT, but because a dissident group pointed it out to the world, and which raised suspicions about the intentions of the program. You can understand why. Multiple unanswered questions about why the Iranians were lying about their activities 18 years ago until the present, of how certain things happened, of why the enrichment activities were discovered when they were unveiled by Iranian opposition, why none of that was reported to the IAEA. That's the question that's on the table. Said we have some information, I've seen some information, and the dissidents have put out more information that suggests that the Iranians are also working on the designs one would have to have for putting such a warhead into a missile. This shouldn't be brand new news. This shouldn't surprise anybody.
به خاطر داشته باشید که در سال 2002 برخی از دیگراندیشان به این پرداختن و برخی از کسانی که مخالف بودند با نظام جمهوری اسلامی به طرح این قضیه پرداختند که اتفاقاتی داره بر خلاف و در نقض قوانین و مقررات سازمان منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای میفته که دولت جمهوری اسلامی منکر اون شد. The Iranian program was not found either by the international inspection agencies or by domestic intelligence services. It was Iranian defectors, Iranian opposition groups outside of Iran that brought that to the world's attention. بله، خب همچنان که دیدیم برخی اظهار نظرهایی بود که اذعان می‌کردند به نقشی که مقاومت ایران داشته اولین بار که افشا کرده فعالیت اتمی رژیم و از جمله رئیس جمهور آمریکا بود جورج بوش و وزیر خارجش در دوره اول کالین پاول و وزیر خارجش در دوره دوم رایس و همینطور مقامات دیگه از وزارت خارجه و از برخی ارگان‌های دیگه. البته برخی از موارد هست، من خاطرم هست که حتی خود آژانس هم معاونش اون زمان هاینونن فکر کنم بود که اون هم تاکید کرد برای نقشی که مقامات ایران در افشای اطلاعات داشت. 82 یا 83 بود که سخنگوی آژانس گفت گفت ما قادر نبودیم، دلیل وضعیت جغرافیایی ایران قادر نبودیم و کلمه معما رو به کار برد، گفت حل این معما به دست مقاومت ایران و اپوزیسیون ایران انجام گرفت و حتی خب خود رژیم ها بارها گفتن، حسن روحانی بارها گفته که ما مشغول کارمون بودیم و مجاهدین اومدن افشا کردن و جنجال بالا گرفت. احمدی نژاد اخیرا گفته بود، عملیات خودش گفت که اینا که اومدن سر صدا کردن یهو مسئله بالا گرفت جنجال درست شد علیه ما. اینا معترفن به این و این خب یک سیاست انقلابی است، یه سیاستی که با افشای شجاعانه افشا میکنه. این سیاست رو در مقابل جنگ ضد میهنی هم داشته این مقاومت. اینا خب بله یه چیز دیگه خبر نداشتن ولی بعضی دارن میدونن و نمیگن. ببینید سیاست اینجا تعیین کننده میشه، میدونن بسیاری چیزها رو نمیگن ولی مقاومت ایران چون سیاستش انقلابیه، سیاستش مردمیه، سیاستش بزیر کشیدن این رژیمه، سیاستش احقاق حق حاکمیت مردم ایرانه، افشا میکنه. هم برنامه اتمیش افشا میکنه، هم 32,000 مزبگیر و تروریست صادراتیش به عراق رو افشا میکنه، هم سیاستش رو در مداخله در عراق. اجازه بدید من یک اگه فرصت هست یک موردی رو ذکر کنم اتفاقا در این زمینه. ببینید یه آخوندی هست به نام آخوند ابو ترابی که این معرفیش کردن که معاون قوانین مجلس شورای اسلامی است. این چی میگه؟ میگه که خبرگزاری مهر، تاریخ 18 شهریور 1390، تقریبا یک سال پیش، میگه که اینان از روش میخونم، میگه خبرگزاری مهر که مربوط به وزارت اطلاعات رژیم است، میگه که معاون قوانین مجلس شورای اسلامی یعنی همین ابو ترابی با بیان این که کشورمان در سال 88 با 3 جبهه عراق انرژی هسته‌ای، با اشاره به اینها گفت معتقدم جبهه عراق مهمتر از بقیه بود. یعنی چالشی که خامنه ای داره یا سرمایه‌ای که خامنه ای ریخته توی عراق براش مهمتر از داستان اتمی است و مهمتر از موضوع قیام هاست در داخل ایران. به قول این فتنه، یه بار دیگه میخونم، میگه کشور ما یعنی نظام ما در سال 88 با 3 جبهه عراق، انرژی هسته‌ای و فتنه مواجه بود. معتقدم جبهه عراق مهمتر از بقیه بود و رهبر معظم انقلاب به درستی توانستند هر 3 جبهه را در اوج فتنه با موفقیت اداره کنند. حالا ادامه میده، میگه به ادامه داد، این در حالی بود که آمریکایی ها به دلیل اهمیت عراق حاضر بودند از جبهه فتنه و انرژی هسته‌ای عقب نشینی کنند اما عراق را ما با آنها واگذار کنیم. ببینید معاملات چجوریه پشت صحنه. میگه اینا ما حاضر بودن در داستان انقلاب کنار بکشن، انرژی هسته‌ای امتیاز بدن تا ما به اونا
مثلا عراق رو واگذار کنیم. حالا میبینید چه زمینه حتی در مورد عراق هم بسیار عقب نشینی کردن در مقابل رژیم. حالا این ادامه میده، میگه اگر نخست وزیر عراق مورد نظر آمریکا به قدرت میرسید شرایط خاورمیانه تغییر میکرد. این تغییر موجب میشد تا آنها نیروهای نزدیک به انقلاب اسلامی و مرجعیت را کنار بزنند و لذا در همین زمینه دلارهای آمریکا و پول نفت عربستان فعال شد. بعد میگه که بیداری اسلامی محصول و نتیجه طبیعی انقلاب اسلامی است، لذا اگر مشکلی در راه انقلاب باشد نوری مالکی نخست وزیر عراق سقوط میکند و معادلات منطقه دچار تغییر میشود. ببینید میگه سرنوشت من، رژیم من و ولی فقیه از عراق میگذره. خب در مقابل این سیاست چه نیرویی ایستاده؟ الان در برابر سفارتخانه های آمریکا، در برابر میادین مختلف، در ژنو، در برابر وزارت خارجه آمریکا شما ببینید هر روز ایرانیانی در اونجا فریاد میزنن. حرفشون اینه که آقا سیاست خامنه ای، خط قرمزهای خامنه ای نباید در عراق جلو بره، قانون بین الملل باید در عراق جلو بره، خواست مردم عراق باید جلو بره، نه دیکته خامنه ای، نخست وزیر گماشته خامنه ای و اجرای سیاست مورد نظر خامنه ای. همین امروز من در برنامه خود سیما چند نماینده مجلس عراق از ائتلاف کردستانی اومده بودن گفتن آقا ما نمیخوایم سر در برابر خارجی فرود بیاریم و دیکته های طرف خارجی رو اجرا کنیم در کشور، ما میگیم با مجاهدان اشرف طبق قانون باید رفتار بشه، طبق قانون بین الملل، طبق مقررات. خب پس دفاع از این سیاست، افشای این برنامه های اتمی، دفاع از سیاست تحریم رژیم، دفاع از طرد رژیم، اینها اون نقش است که مقاومت ایران پیش میبره، اشرف نشان ها پیش میبرند و در این صحنه این سیاستی که کار سازه و جلو میره و این نیرو الان شکل گرفته و وجود داره. بله. با این بحث شما بهتر مشخص شد که چرا در بحث اتمی هم چالش اصلی بین مقاومت ایران و رژیم آخوندی هست. بسیار خوب، خیلی ممنون آقای توحیدی از توضیحاتتون و از شرکتتون در این بحث. هموطنان عزیز، برنامه امروز رو هم به پایان میبریم. منتظر دریافت پیشنهادات شما برای موضوعاتی که میخواید در برنامه چالش ها بپردازیم هستیم. میتونید پیشنهاداتتون رو روی ایمیل سیمای آزادی برای ما بفرستید. تا برنامه بعدی، خدا نگهدار همگی شما.